بزنی. خب من شاید کردم. چه ساعت؟ الان تو کوبی که. من نیدم خدام میونه نیاسه. آخونای بیاز بیادم. روز خریدم بنا چه بداری سر به اومده. بنا سیب دارم. الو سلام خوبی؟ سلامت ممنون قربون. اگه این بیکاری بینام چی بود چندیه؟ و بینام این پیله چه بشته؟ داشت زایته؟ بینام هیچی نداره. بینام چه داره چی همه بیکاری؟
متسكنة. هاي ماي ساختمونه چه بفروشی هنه تایی به کاری برنامه برده. تده اونی مثل عکس چه داشو و داشت چی و شی سشو. برنامه چی سر کار برنامه دار؟ برنامه خاصا معید نینه برنامه خاصا گوش نیجره و شیگان میتونه و تنه دوام میده. ده منه ده زلیل چه ده مریض چه برنامه کارلش. بگم سه بگم یه میدونه ده میدونه پایی همه پیله مکوری بیارم برنامه هیز ناره. داخل شاخ نرینه ولی سانه اون مکوره. پس ما باش بگم پس گوشه میجره و شیگو مثلا باش وقت لیتی. باشه. هیچی نداریم. قیامی توی چه میشی؟ پتو نبفروشی به کوبره. چی زایدمون؟ چی رایدمون؟ سه حسی. بنا خواهی بیکاره همین تو خوی. من سر زمانه بوده پید بالای بینام نیو. تو نه بالای بینام نیو. تو چه بینام گوشم می نیجره. تو باشه کانیوری. تا بیامش بگم من از سایگت. خلاص. بینا این همه پیله دوازده چه؟ و بینا خصیص نیگو. خسته و بیرون و دست بینا بینا تو بگو مثلا پیلی سیران بگم پیلی دامه دایته بگو اصلا زیان تنه با همیشه هی به چند چوری برم و پای کنم
چیه؟ دوباره کور بینی خدیجه بنام کنه. بنام رفت دارو کور بنام. نه بنام فرار تو رفت خدیجه یعنی سپر چرا کلو؟ خیلی تو تجربی رو گو بنام کلو. چرا تو مخی؟ سی چرا طرف تو بنام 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 گوشت جواب میده فراسته. سی گوشت جواب دلش نمیخواد میده. جواب بده قرار بی امرو به چی بیایی رو؟ به چی کور به چی میده کلو؟ ماته برات نات واسه تی کور به دقیقه هیجان سرمو بنام کلو بگی بنام کلو. نه را کورو یعنی چه؟ بنا هر روزی را بگو را کورو زمان نه چرا کورا را کورا بنام هیچ وقت ها؟ نیست جواب نه. جواب نه گوشیش کلی من نه. نمی‌داشتی بالا. نه بیا برادر خدیجه بده فراسته. بده خوبی نه. اومدی بگی سیسی. بنام اومدی کلو. سیسی. برادر بگی بگو بنام خوانا بنا را کورو من تو خبر نداشته بوم یه هونه وقتی به نام میریسه به نگه کلوی گو کلوی فقط فرشش را کورو فرشش کارش هم میگو امرو قرار میزنی بزنی بگی بچی نیخوا بیایی رو بچی تی در نیارو بیایی سکری بچی یعنی تو بچی نیاری دوباره چه چردی برادر میگو بسرده من دوباره چه چردی خب تو چرا چه بچی بیا هیچ کاری نه چرا چه بچی بیا برادری با تو تجربی رو بلام که کار دارم بیایی سیتی کارت نیارو زي خال مچردی زي عصبی مچردی برادر سک برادری با از روسی خدیده و من این هونه ما خشی نیری خفه و بیری بیا برادری گم برادر تو بیا برادر بنام سی گوشی نجواب میده پرست بدیش نخواد زبان مرش گفتم زبان بده بیا برادر بیا برادر بنام تو پرست من یه قبل تا بنام نیایی میره مثلا سیکو خدیده خیمت بگم راست شبتی گم به نام فرار چه رفت فرار چه نکن یعنی چه فرار به نام به کارو بیری ما دستی بگم به نام نمورد پیهی سه داشت بطلیته الان نزد کن که به نام اینقدر به کاره از مخوابی رفت فرار چه رفت هیگی چه همین چه رفتی گم پرست این نه هوا سیگوی بعد دوی کنم تازه زن زدم به نام خیلی بیکاره یه ساخته پرست باشه بیکاری کاری به نام زن چی داری بنام میگه نیسته قرصی بالا آور سی خدا نه خب من اصلا داشته نه و من نگو من باش پرسیدم گفتش وقتی سیزه اصندش کوزی نیستش وقتی تیسش بیتی نگو پرست اگه چی دیرون من بنام هیچ وقت این کار نیکنه اگه همگیری یه همیشه به میگو همیشه با من هم دما همه چی حرف میزنه راستی که خودتون رو نیکنم چه صحبت بیشیو برادر تو بینام هم بهش نیکنی زده بینام خراب کردی اگه بینام تا یه مرحله بشینه بابا چه ربطی به داره الان چه ربطی به داره اما هر کاری که من قصیتونه برادر دوباره کار نچه بینام به کارو بیره بینی خیلی چه کنی یعنی چه بره کارو داری بیش خب بره کار چه بره کارو نه سه ماشین سه نه، هیچ یعنی سه چه بره کارو فقط خواه کاری که چه به همین نرم فروشم چون تو در جان نداشته بود بنا وقتی گوشت تو بین زده خیلی بهتری بود ها؟ وقتی که گوش نیجران محلینه سر از خواه بیره الان چه ربطی به باید بگی من چه ربطی به ترفیق باز ایجاده اصلا بنا رفیق داره الی چی دیرون نکن ها پناهی میبون ناشته بود پرست بگی دوباره حتی روزی نکنم چه نکنم که بنا به دیوی رو ببره تازه زنده زنی بهش چی؟ دایه پیایی بشم نه نیست بیا برادر دیرون نکن اینه الان نشه تا بنام میراسان تا بنام بیایی تا بنام بیا و شیگم بری بیا برادر میراسان تا بنام بیایی یعنی چی حرف دی چی تیزه خدیجه باور که درون نیکنم خدیجه بینم به کار و بیره تازه و خوابی فرار چه رفت لچه مثلا پیدیس نه دنبالم باور که خدیجه محمد میخواد مثلا به درست کرم بیا حتی دلت میخواد
ولی برای در خیلی در اصلا چه دوام نشینه دوام نیره این خمه دوام نیره ایگون را قرار چه را به گوشی خود زنگ بزن زمان سیرم تا وقت پیازنده مزه زنگ ببینم زمان من نرم گم بینم چه چردی میخوام اش بگم هیچ معلوم بیا کودت نشناسه چی زنگ تزه کودت نشناسه معلوم نشناسه اشناسم معلوم اشناسم شما را نشناسه یا چه زنگم زی خدا وقتی بینم دوام نیره زنگم زی خدا زنگ بینم چی نداره زنگ چی بزن ها شما را شبیرم بتام زنگ بزنم تو نه اصلا چه تا بینم بیا قشنگ اش بگم سیتی بشه تو اینجا بینم خوش ایسان خواهم برداری این کارم موضوع حرف زه یا نه نه فقط فرات فقط نه سبتی داره شاید کاری داشته بود وقتی که بینم راست زنگ نمیزه بینم اصلا نتیلی بی یه تا که بخواست برات ایگو اومدن نتیلی پیله سری نامداشت نوتیلیتی بدبخت موچه بده کار موچه خشاوه بده کار چی تو دارم بومه بالا بینم خب بینام اگه هر کاری کنه و خمی گو و خطی گو بینام همچی آدمی نیسته چه رفیق باز بو پیل علی چی خلو کنه تو خطیش ناسیش الان خدا بابی ها چه اتفاقی به این بتر خدا الان هم باید که نام برم الان برم. پولی دنباله نه حالا این اون آدمی آدمی آن نانیای ما بگم سه و من هم نگو که اصلا ایایانی برم بدر هی سر رسن برم بدر. میخوام دونم مده خر نیستم سیگو خر نیستم برم بدر نمیاری دوباره شاید یه چیه شاهکاره خطه خیلی داده یه بار نتیگم دو بار نتیگم این خیلی وزو بود اصلا خفه رو بی یه چی بده عوضی هر روز یه بلایی به زندگی ما و سریال هر روز یه اتفاقی به زندگی ما بیفته خب بینم خاطر داخته بود ته هر روی اجدی ها اگر به ته زندگی یا خاطر داخته بسون برابو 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 نقشمی همه نقشمی امرو هم اومد بخواد خاطر به چی اومد همین راست حالا چی همه این چی تو به حقت بگه همین راست حالا چی بیام همش نقشه خطه فراسته همش نقشه خطه به چی میشناسمت یعنی چه آقا برام خیلی بالا یه دقیقه برام برام سه بالا آبه پیچت سمشون چه؟ نه من پیتی نیاز نداشتم پیتو به نفس نبین دخلی به نام پیله نیستونه بره خرجی کنه نه بگوش خرجی به نام ببینه خر نیستم هیارو نپرس هی به نام احمد نیستم داشت نادون نیستم برادری گم همه چیز متوجه برادر چه صفت دکو هی به میگه سشو چی من داشت با مو من پیسی تنو الان با همه سکنم تو باید بره تو تخیل بره برام کول بره. برام کول بتای دارید نیها چیزی نیره بنام میره منه فراست یه بفهم حالا خیلی سازه مشکلی خب میرتی خیلی سشکی سکن داری بیده بالش و به اون دار و دوی دار ها الان بدم تیپه چیه نداری بزید بنام به کار بده پنانده میخوالی تره هم با بره اکر نگم هی اگر کوره زهده اصامون خوش شده خیلی دل بینام شد زنده ایش امروز شما میهونه خیلی دل گوشم بجه ولی اعصابم خورده ولی بعد بطیلم بنا هر کاری کنه سی کنه ولی سلامتی میداره ولی برسه داره بگو بیا این از شماره ای پیانی چی بزنیم فکر برون شما ایتی نه من که زنیم من سیسه بشه تو زن برون خیلی تشکی فروشن ها تو رو تمام بیا پیل چیخا داری بیش ها بیا پیل چیخ سن شیخا فراست میزه شیخ بنام بدم پیل کسره اولی خیلی معلوم نشود دیگه
به تو براده میدونم سلام درد میاد خدیجه شماره پیونی بیاد تا زنگش بزنم شماره اگه تیرت تو کار درسته برم تا زنگش شماره بزنم تیرت نیرو حالا سر تو تا بنام بیا قشنگ بنام کن بنام چیه بنام تو من چیه الو بنام خوبی سیز گوشی نزدم میری خواست زنگ خون نیزن زنگ تیزنه الو سیز گوشی نزدم پلاستون بنام تو زنگ خون نیزن زنگ خد دزنی خفه بود تو صورتی فراسته فیلم ول نکن سیزه بنام چیکنه زنه چیزنه سبا بی جریان سنه سیم توضیح بده خب بنامونی لو خد میهونه نیواسه بابا بوغرقه سیسی نیواسه بگو نام فاقده از چه کرده نام چه کاری کرده تو چردم هیچ کاری هم نچردم بسر جنان و دین ما خب اینو اصلا امضا نو کوبر نو چوبده ایگه نو سوفته چی جوستنه ایگه بنام پیله بنام میخوای کن بنام یه همش نقشه خشه یه همش نقشه خشه نش خیلی سده بنام پیل مرد ما اون خرد نش خیلی صداش یعنی صدا شد سه چه خرد چی کویه اون ها چه اکسر دو های دو باشی چی کویه اون هر روز یه دست واسه سه کویه اون هر پیل مرد ما اون بنام تو قدر چی مالی هم بده چه زنی خب من شرط کردم چه ساعت الان تو کوری میخوای من نیلو خد میهونه نیواسه اخوره بیاز میاد همه بابا چی میگی؟ خدیجه بگو گوش فقط حواست فراسته رو من چی کنه خب من با کی زنگ زنه زنه چی میزنه فعلا اصلا پلیس خبر نکنیم خدیجه باش یعنی زحمتی برای من نیلو خدیجه این نیواسه بنام خیده با برم الو بنام یعنی گیب حق به نام گوشی جراتی ایجی من میهونه واسه چی؟ ها؟ میهید کاری نچردم بگو من ها؟ چی شدی فراست ایگو همش های قرض چیه و دویده رو تیچه من خرطمه چه؟ من نامیم فراست کو دویده ها؟ داریم صدا رو دویده داریم اگه دویده من یه تونه آزمایش نداشتی خب این کوره چی نداشت؟ آزمایش ها؟ نمیدونم همش یا من من درد خوابیه ها کوره رو من باید دویده باید خود یه دست واسی بریده گیری کوره هرشون هره پیده مرد من ترزیشه و خرد تیچه برادر برادر من میگم برادر نبو من نیلو حالا بود برست تو اصلا من ده تا دست واسه من چقدر قرض بالا خفه بودم برادر نگم هیچی نداشت هیچی نداشت وقتی همین به خوبی هی خرد چی گیری کوری یارشون برادر نگم نیره نیه من اصلا هونمه بال بره هونه تو کنه بی نصف هونه زن یه بسرش ساشی که که من من بال آبیازه بره هم بره اگر خوش نیاز داشت هم بال بره بگه من چی شدی؟ بنام کفته برستن کفته من میفهمی سیزی میفهمی بنام کفته این همه بلا واسه شوری سیزه گناه نداری حالا واسه دلت بسوزه یا بسه دلت بسوزه من بنام گناه نداری سیبی بیکاری نقشیت خطه نقشیت خطه ایشناسمت همش نقشیه خطه همش بگه من چرا بنام کردی بگه من چرا نیامدی یا سرش بگم برست بگه من اینو ایگم بگو برست می ایره زم نیخوام تاوسه چی تشریف روشنه بود بگه من بنام تو چه قدریتی بود ایگه لباست تو و آزمایت تو من چقدری بود همش انصاف کنی چقدری بود دیگه این قبل بالا آورده چه به توی من بفروشم نیا بود خیلی وقتی رو راه برادر خفه بود برادر نگم من تا تشریف روشن نبود ایرنا دیدن نه برادر. که نه تزار برادر بنا و بگو فقط فراست مدام که توی لب فروشی ازای فرار کنه ببر من تا آخر عمرم همین رو من توته بفروشی من نفروشی من سال هم بنام نه تو بنامه به ایرنا تو بنام قدر چردی بنام خدا گوشی من نیتون قدر من خبیزه بله دونه تو آرامی دونه تو بلایی رو بستر شورتی نه شما من